ملت ما بهترین آرزو و امید خود را قبل از همه با نوروز یعنی سال نو عنعنوی اجدادی خویش پیوند می‌دهد. نوروز پیک شادی و سرور، شکوفایی و زیبایی، آغاز کشت و کاری بهاری، پیام احیای طبیعت میباشد و گردش در روح و جان آدمان پدید می‌آورد. نوروز بیا به خاک پاک وطنم، گلریز نما زمین و باغ و چمنم. اندر ره عاشقان فرخنده عشق، من عاشق نوبهار و سرو و سمنم. لاله ها دریاله ها مشعل شدند، میسه ها دریانه ها معطل شدند. کوزه در بر دختران آتشک، بر سر سرچشمه ها معطل شدند. رود با دیوار سنگین در ستیز، کاکلان بید مجنون ریز ریز. باد زلفین درم را میزند، گویدم از خانه سردت گریز. نوروز ناز آمد، گل ناز میکند باز، با ناز صورتش را پرداز میکند باز. با شرم دخترانه، با لحن دلبرانه، آهنگ عاشقانه آغاز میکند باز. شیواترین ترانه، شیرین ترین فسانه، از شیره زبانش آواز میکند باز. با شوق راز گفتن، با شیوه شکفتن، چشمان عاشقان را او باز میکند باز. در تن لباس اطلس چون دختران نورس، با بال آرزوها پرواز میکند باز. ای مطربان نوازید، ای عاشقان بسازید، گل ناز میکند باز، اعجاز میکند باز. نوروز دلافروز امروزها در سراسر دیار بیشتاسا و زیبامنظر تاجیکان دامن گسترده است. چه خوش است هوای عطرآگین نوروز وطن، یک سو سبزه تر دمیده و جای دیگر گلفشان شده. از مهر پر شد سینه ها، نقش نماند بر کینه ها. شد به غبار آینه ها، نوروز پرفیض آمده است. یک جشن کهن آمد، با شعر و سخن آمد. نوروز وطن آمد، نوروز مبارک باد. این شعر و سخن را بین، شاهی و چکن را بین، بشکفته چمن را بین، نوروز مبارک باد. نوبهار است و گل خار غزل میخواند، شرر و شرشره و نار غزل میخواند. سردی جان و تن و غصه هجران پدرود، وصل از دولت دیدار غزل میخواند.